هر کس عاشق خدا شد خداوند عاشقش میشه. اگر محب شدی محبوب میشی. اگر دلت رو فدا کردی فکر نکن چیزی از دست میدی. میگفتن آقا در فلانجا قمارخونه بزرگی است. گفتم چیکار میکنم اونجا؟ گفت چی قمار میکنی پولی در میارن؟ گفتم اون قمار نیست، قمار بچه‌هاست. گفتم قمار جدی چی؟ گفتم قمار جدی اینه که خودت بذاری اون وسط ببازی. در قمارخانه عشق برو. اون قمارخانه ها بچه بازیه. اگر همه چیز تو قمار کردی گفتی همه رو میدم به تو و باختی و همه رو میدم به شما، همه رو پر میگردونم. اگر عاشق خدا شدی فکر نکن که همه چیزا رو از دست میدی. همه چیزا رو به دست میاری. هر چیز زیبایی هست برای تو آفریدم. فقط میخوام که تو به من توجه بکنی. اگر هم لذتی میخوای ببری با من ببر، با غیر من نبر. با حق باشید تا بتون لذت ببرید. اصلا کسی بدون خدا نمیتونه لذت ببره. خدا رو حاضر بدونید و هر لذتی خواستین ببرین اشکال نداره.